سلام رفقا، امیدوارم حالتون خوب باشه. توی ویدیوهای قبلی با هم از آب کردن تراش شروع کردیم، رفتیم سراغ ریختن، فرم دادن و ساخت النگو. اما یکی از حساس ترین بخشای کار هنوز مونده بود، اونم تراش النگو. امروز میخوام توی این ویدیو یه نمای نزدیک و واقعی از تراش زدن روی النگو از دید خودم رو بهتون نشون بدم. امیدوارم که خوشتون بیاد و اگر ویدیو رو دوست داشتین با لایک و سابسکرایب از من حمایت کنید. بریم سراغ ویدیو.